سلام دوستان عزیز، صفدر هستم. ما را از کانال آیتک تماشا میکنید. دوستان عزیز، اگر شما به این فکر هستید یا نگران هستید که کسی جیمیل شما را یا یوتیوب شما را یا یاهو، هاتمیل یا وبسایت های شما را کسی هک نکنه یا پاسوردش را کسی پیدا کرده چنج نکنه، من در این ویدیو چند تا طریقه را به شما یاد میدم که اگر شما از اینها کار بگیرید دیگه هیچ کس نمیتواند که پاسورد شما را تغییر بده. اگر پاسورد هم داشته باشه باز هم نمیتواند که پاسوردش تغییر بده. و اگر شما میخواین که همه پاسوردهای خود را سکیور کنید، پس این ویدیو را تا آخر تماشا کنید. خب دوستای عزیز، طریقه اولش این است که شما میرین در کروم براوزر خود، البته براوزر هر براوزری که باشه فرق نمیکنه، در اینجا شما نوشته میکنید کروم کالم سلش سلش فلکس و ای را شما تایپ میکنید و میرین اوکی میکنید و در اینجا ای وبسایت باز میشه و در اینجا اگر شما سرچ کنید چیزها زیاد است و شما چی را سرچ میکنید؟ شما سرچ میکنید پاسورد لیک در اینجا نوشته کرده و بعد این را باز سرچ میکنید، از اینجا اوکی میکنید و در اینجا باز یک تا صفحه باز میشه و در اینجا از همه پوینت در اینجا نگاه کنید که دیفولت است. اگر ما روی ازی ما کلیک بکنم و این فعلا روی دیفولت است و این از اینجا شما اینیبل میکنید و بعد که اینیبل کردید و حالا از این به بعد اگر هر کسی که پاسورد شما را بخواد که چنج کنه و برای شما یک تا پیام میآید که پاسورد شما چنج میشه و شما میتونید که این از اینجا کنسل کنید و بعد از پیش اون نفرم کنسل میشه که دیگه اصلا نمیتونه که پاسورد شما را چنج کنه. و طریقه دومش که اگر شما در یک وبسایت میرین که شما میترسین که امی وبسایت خراب نباشه یا هک نکنه جیمیل شما را یا امو وبسایت شما را هک نکنه، ولی برای فرض مثال من میرم یک تا وبسایت از اینجا باز میکنم که یک تا وبسایت مثل که ای افغانستان است، ای یک تا وبسایت است. اگر ما برای فرض مثال ما میترسیم یا باید این رو ببینیم که آیا امی وبسایت درست است یا نه، وبسایت های خراب نباشه که پاسورد ما را هک کنه یا امی جیمیل ما را هک کنه، ما این را باید ببینیم، ما امتحان کنیم. اول میریم در روی از 3 نقطه کلیک کرده و بعد روی اینفا، اگر ما در اینجا کلیک کنیم و در اینجا چند تا گزینه میآید و در این قسمتش در اینجا نوشته است کانکشن از سکیور، یعنی که این وبسایت که است سکیور است که دیگه توسط ازی هیچ وقت امی پاسورد شما یا وبسایت های شما هک نمیشه، جیمیل شما. و اگر این کانکشن سکیور نبود و شما از او صرف نظر کنید، دیگه روی از او ویزیت نکنید و از او خارج شوید. و طریقه دیگهش پلی استور است. البته وقتی که شما در پلی استور هم خیلی چیزای پیدا میشه، خیلی اپلیکیشن های هست که توسط ازی امکان داره که امی پلی استور امی جیمیل شما هک شود و او را ما چیکار میکنیم؟ میریم روی از 3 نقطه کلیک میکنیم و بعد در اینجا پلی پروتکت و در اینجا ای فعلا ترن آف است، و ایره از اینجا ما آن میکنم، مثل که ما ایره از اینجا رفته و بعد در اینجا روی سیتینگ کلیک کرده، وقتی که کلیک کنیم و خودش اتومات اینجا انیبل میشه و از این به بعد هر اپلیکیشن را که شما از طریق از همین پلی استور شما دانلود کنید، اگر او اپلیکیشن خراب باشه از طریق خود پلی استور او اسکن میشه، او اینستال نمیشه. و این بود چند طریقه که به شما گفتم. با تشکر از اینکه که ما را تا آخر همراهی کردین. اگر این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنید، شیر کنید و نظرات خوبتان را در کامنت بنویسید و اگر شما دوستان میخواین که از ما حمایت کنید پس چینل ما را سبسکرایب نموده و علامت زنگ را هم بزنید تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. تا برنامه های آینده، خدا نگهدار.